سلام و وقت شما بخیر، خسته نباشین. این جلسه 44 ماست در مضمون راوتینگ سویچینگ 1 و موضوع عمومی ماست STP پروتکل و روی عنوان های بحث میکنیم که در همین فصل یا زیر مجموعه همین عنوان قرار داره. ما شما در بخش که رسیده بودیم، آخرین جلسه ما در این بخش الگوریتم STA بود که STP رو گفتیم با استفاده از الگوریتم STA کار میکنم. در الگوریتم STA گفتیم چند چیز باید مشخص شوم که عبارت از فارواردینگ، بلاکینگ سویچ ها هستن، روت سویچ هستن، روت پورت سویچ هستن، DB پورت هستن و باقی پورت ها میرن به حالت بلاکینگ. و امروز هم با چند اصطلاح دیگه در بخش شبکه های STP آشنا میشیم که اولینش هست STP Bridge ID یا BID. Bridge ID یا BID. BID چی هست؟ میگه یک مقدار 8 بیتی برای شناسایی هر سویچ می باشد. یک مقدار یا یک عدد 8 بیتی است برای هر سویچ. Bridge ID به دو بخش تقسیم میشه که 2 بایت از این مشخص کننده حق اولیت یا حق تقدم است که نظر به این باز تعیین میشه که کی روت بریج شود و 6 بایت که مربوط سیستم آیدی نامیده میشه و در حقیقت همون چی است؟ مک آدرس هر سویچ است. تقسیم میشه. استفاده از مک آدرس این اطمینان را میدهد که بریج آیدی هر سویچ یک تا خواهد بود. اوکی. بریج آیدی را گفتیم که یک قیمت 8 بایت است. در تصویر رو میبینین و این قیمت روی سویچ ها قرار داره یا که 2 بایت از این مربوط میشه به حق اولیت که از روی اینمی BID یا اینمی 2 بایت باز بعدش ما تعیین میکنیم که کی باید روت بریج شود. در یک شبکه تمام سویچ ها میخواد به حیث روت بریج کار کنن، اما BIDش باز مرموم مشخص میسازه که کی رو ما به حیث روت بریج تعیین کنیم. 6 بیت دیگه ای آدرس 8 بیتی ما مربوط مک آدرس هر سویچ میشه. چیز دیگه که داریم BDU است یا بریج پروتکل دیتا یونیت. بریج پروتکل دیتا یونیت چی است؟ پیام هایی که برای تبادل اطلاعات مربوط به پروتکل STP بین سویچ ها استفاده میشه. این در حقیقت یک نوع مسیج است به خاطر از اینکه این اطلاعاتی که مربوط پروتکل STP میشن مثلا کی روت سویچ است، کی پورت سویچ است، کی DP پورت است، کدام مسیرها برای وصل شدن روت بریج روت سویچ قرار داره. این اطلاعاتی است که مربوط STP میشن و این اطلاعات از طریق مسیج BPDU تبادله میشه بین سویچ ها که بعدا در سلایدهای بعدی هم میبینیم. اگر در یک شبکه سویچ ها میخواین با هم مثلا سویچ 1 میخوای با سویچ 2 BID خود را روان کنم که ما BID ما چقدر است، روت پورت خود را روان کنم، روت کاست خود را روان کنم. اینی همه اطلاعات را روی پیام BPDU میگذاره و به سویچ مقابل خود ارسال میکنه. رایج‌ترین BPDU یا از نوع پیام BPDU اما مشهورترینش هلو BPDU می باشه که بین سویچ ها انتقال میکنن و به خاطر گرفتن معلومات هستن. معلومات رو میخواین عکس کنن، بعدش باز میبینیم که چی زمان هلو مسیج ها ارسال میشن. با استفاده از BID درج شده روی هر پیام سویچ ها میتونن تشخیص دهد که هر پیام هلوی BPDU از طرف کدام سویچ آمده. خب BPDU رو گفتیم که یک پیام است. کدام پیام؟ پیامی که اطلاعات مربوط STP شبکه STP روی از قرار میگیره و بین وسایل تبادله میشه. بعد از او چی است؟ بعد از او امی اطلاعاتی که روی این مسیج قرار میگیره یک از او BID است. BID رو پیشتر چی گفتیم؟ گفتیم قیمت 2 بایت است که
تشخیص میده سویچ ها را یا سویچ ها را معرفی میکنه در یک STP نتورک. حالا وقتی که یک سویچ پیام BPDU را دریافت میکنه، یکی از معلوماتی که دو قرار داره BID است. BID را میبینه، از روی BID میشناسه که از کدام سویچ آمده. BPDU به اساس BID که روش قرار میگیره شناسایی میشه که مربوط اینی سویچ میشه. ما در اینجا یک جدول داریم تا جدول زیر اطلاعات کلیدی مربوط هلو BPDU را نشان میده. یعنی در امی پیام BPDU ما چی داریم؟ عنوان است و توضیحش است. عنوان ما روت بریج آیدی. در ابتدا تمام سویچ ها در پیام خود میگویند که من روت هستم تا زمانی که سویچ روت مشخص شد. با استفاده از پیام BPDU چی را روان میکنن؟ یکی از معلوماتی که بین همدیگه شریک میسازن روت بریج آیدیش است. هر کس قیمت روت بریج آیدی خود را روان میکنه، فکر میکنه که من روت هستم. اما اویی که کمترین آیدی را داشت، بی آیدی را داشت، روت اصلی امو انتخاب میشه. چیز دیگه که از بریج آیدی ارسال کننده. بریج آیدی سویچ که پیام هلو BPDU را ارسال میکند. هر کسی که امی پیام را میفرسته با سویچ مقابل، او هم BID خود را روی از او میگذاره. رودکاست ارسال کننده. هزینه رسیدن اطلاعات از سویچ ارسال کننده به سویچ روت. رودکاست را پیشتر بحث کردیم. در جلسه قبل گفتیم که رودکاست یا هزینه ارسال یک اطلاعات بین روت سویچ و بین یک انترفیس است که به حیث روت پورت انتخاب میشه. روت بریج آیدی و رودکاست از جمله موضوعات است که روی پیام هلو BPDU قرار میگیره و بین سویچ ها تبادله میشه. نظر باز بین می پیام تعیین میشه که کی روت شوه، کی باید روت پورت شوه، کی باید دیبه شوه و غیره. ما میریم روی عنوان انتخاب سویچ روت. حالا چیزی که آمده ما در ساختار درختی که داشتیم، روت را چطور انتخاب کنیم؟ چون در اینجا هم گفتیم قبلی هم که روت بریج آیدی خود هر کس که روان کرد میگه من روت هستم. در اینجا میگه سویچ ها با استفاده از BPDU که روی از او BID خود را میگذارن و خود را روت سویچ انتخاب میکنن. مثل یک انتخابات هر سویچ میره خود کاندید میکنه با نمبر مشخص خود که داره که عبارت از BID شون است. BID در هر سویچ یونیک است، یعنی قابل تکرار نیست. برای مثل که مک آدرس ها تکرار نمیشه، BID هم چون یک بخش از مک آدرس میشه و هم قابل تکرار نیست. در اول چی میکنه؟ هر سویچ در شبکه امو BID خود را ارسال میکنه که من روت بریج هستم، روت سویچ هستم. بعدش سویچی که مقدار اولویت پایین‌تری داشته باشد به عنوان سویچ روت انتخاب میشد. هم چیزی که من پیشتر براتون گفتم، اون سویچ روت بریج انتخاب میشه که کمترین BID را داشته باشد. اگر مقدار اولویت دو سویچ برابر شد، سویچی که مک آدرس آن مقدار کمتری داشته باشد به عنوان روت بریج انتخاب میشه. حالا گاهی وقت فرض میفته که دو سویچ هر دوش همزمان وقتی که پیام BPDU را ارسال میکنن، BID هاش روی زو قرار دارن، هر دو BID یکسان میبره قیمتاش. در اینجا کدام یک از باید روت بریج انتخاب شد؟ دو دانه انتخاب نمیشه، یکش باید انتخاب شد. و باز بعدش دیدن که BID مساوی میشه، یکسان است، باز با مک آدرس میرن. گزینه دیگه مک آدرس هر دو سویچ چک میشه. مثلا در اینجا هم گفته که مک آدرس یک سویچ ما باشه، اولی کرسر گذاشتیم، و مک آدرس سویچ دیگه ما ای آدرس باشه. سویچی که دارای مک آدرس این صفر هاست به عنوان روت بریج انتخاب میشه، چون نسبت به آدرس قبلی کمتر است. در پروسه انتخاب سویچ روت، سویچ ها از طریق فرستادن پیام BPDU هلو BPDU که BID خود را در آن پیام
به عنوان روت بی آی دی قرار دادن سعی میکنه خود را به عنوان سویچ روت و سویچ های مجاور خود معرفی کنه. این چیزی را دیگه در اول گفتیم که در این پیام روت آی دی خود را میگذارن و میگن من روت هستم. اگر سویچ برام دریافت کند که بی آی دی کمتر نسبت به بی آی دی خودش داشته باشد، این دیگر خواست نیم، آن سویچ دیگر خود را به عنوان روت معرفی نمیکنه، بجای آن شروع به ارسال بی پی دی دریافتی میکنه که بهتر است. در اول شما در شکل میبینید به این شکل است. کامپیوتر سویچ A B C D داریم. هر سویچ یک پیام تشکیل میده، مسیج B hello B P D U. در B P D U یکی از مواردی که ذکر میشه بی آی دی است یا روت بی آی دی هم برش میگیم. در روت بی آی دی اینها مو آدرس 2 بایتی که گفتیم به خاطر تشخیص سویچ هاست، اون رو نوشته میکنن، بین همدیگر تبادله میکنن. هر کدامش میگم ما روت هستم، اما هر کدام از اینمی 4 سویچ که کمترین قیمت را داشته باشه روت امو انتخاب میشن. بعدش چی میشه؟ زمانی که امی هلو فریم بین از اینا تبادله میشن، کامپیوتر سویچ A تا قبلا مثال خود را سویچ B خود را میگفت که ما با کاست ما 4 هستم، ما چی هستم؟ روت آی دی هستم. روت کاست ما 4 است، ما روت آی دی هستم. وقتی که از A به ای میره، ای به A میره. از A زمانی که فریم میه برای B میبینه که روت کاست A چند است؟ 10 است. خب بازم از خودش کم است. A میبینه که از B چند است؟ 4 است. اما از ما چند است؟ از ما خود 10 است. خب اینجا روت کاست از این نیست و خود پیارش است. روت کاست از این 0 است. از A 0 است، از این 4. از A وقتی که به B میبینه که خود 0 است. از ما که کمتر است. این چی کار میکنه؟ خود را اینجا استاپ میکنه. ارسال کردن روت بود خود را استاپ میکنه و میگیره چی میکنه؟ دیگه برای دیگران بعد از این پیام ای را ارسال میکنه. به این شکل در دیک وقتی که دریافت میکنه میبینه که پیام ای از اینکه کمتر است، از خودش کاستش 19 است و 0، یا هم دیگه از خود بند میکنه، ای را روان میکنه. به این شکل تا تمام شبکه با هم نظر شوند که ای به حیث روت انتخاب میشه چون کمترین بی آی دی را بین ما دارند. خب در کدام قسمت بودیم؟ انتخاب روت سویچ بودیم و این هم شکل و میریم در ادامهش. و در نهایت گفته تمامی سویچ ها به یک نظر نهایی میرسند که کدام سویچ بی آی دی کمتر دارد و همه آن سویچ را به عنوان سویچ روت انتخاب میکنند. این رو من براتون دیگه گفتم که بالاخره باید برامو که کمترین بی آی دی را داره بین تمام انترفیس ها تبادله شد و همه که به می نظر برسه که بی آی دی کم از اینمی است، پس اینمی باید روت سویچ شد. در مقایسه دو پیام هلو، پیامی که بی آی دی کمتری دارد، خب در اینجا دو نام را گفته. او پیامی که وقتی که هلو فریم ها ارسال میشه روی هلو فریم ها گفتیم بی آی دی قرار میگیره. او پیام یا پی بی دی یو مسیجی که کمترین بی آی دی را داره به نام سوپریور هلو یاد میشه و پیامی که بی آی دی بیشتر داره مقدارش بالاست و به نام انفریور هلو یاد میشه. در شکل ما شما میبینیم سویچ 3 دوست و یک است. هر کدامش روت بی آی دی و بی آی دیش و روت کاستش همش مشخص شده، بین همدیگر تبادله میکنن. مثلا روت کاست 0 از 1 است که میایه به 3، از 3 روت کاستش میره بالا، از 2 روت کاستش از 4، اما 3 و 1 در اینجا میبینین روت کاستشان مساوی است، 0 و 0 است. مک آدرسایشان هست، مک آدرسشان انتخاب میشه، کدام مک آدرس بین از اینا هستن و او باعث روت انتخاب میشه. مثلا در اینجا اینی پیام که روت کاستش 4 است و بی آی دیش ای به نام
inferior و اویی که رودکاست 0 داره یا هزینه کمتر یا بیایدی کمتر داره به نام چی یاد میشه؟ به نام superior یاد میشه. به این شکل بین شبکه تبادله بشه تا رود اصلی پیدا شود. پس از اینکه پروسه انتخاب تکمیل شد، فقط سویچ رود به تولید پیام های BBDU هلو ادامه می دهد. سویچ های دیگر این پیام ها را دریافت می کند و BID فرستنده و رودکاست را تغییر می دهند و باقی پورت ها را ارسال نمی کنند. حالا که رود سویچ انتخاب شد، بعد از این پروسه دیگه ارسال کردن پیام BPDU وظیفه رود سویچ است و سویچ های دیگه فقط برش که رسید BID فرستنده و رودکاستش تغییر میدن و بس. ادامه جلسه را به جلسات بعدی انشالله ادامه میدیم.